با 7 کتاب تحول آفرین خودسازی معنوی آشنا شوید. 7 کتابی که هر فرد بزرگسالی برای داشتن یک زندگی معنادارتر به راهنمایی، خرد و الهام آنها نیاز دارد. در زندگی هر فرد بالغ نقطه‌ای فرا میرسه که هجوم مداوم مسئولیت‌ها، دستاوردها و چالش‌ها اونو به طرح سوالات عمیق‌تر وامی داره. آیا واقعاً در آرامشم؟ آیا با هدف زندگی می‌کنم؟ خیلی از ماها در پی موفقیت، ثبات و خوشبختی هستیم، اما همچنان نوعی خلأ رو احساس می‌کنیم که دستاوردهای مادی نمی‌تونن اونو پر کنن. اینجاست که کتاب‌های خودیاری معنوی وارد میشن، نه به عنوان راهنماهای حل سریع مشکلات، بلکه به عنوان همراهانی که به ما کمک میکنن تا با خود درونیمون دوباره ارتباط برقرار کنیم، در آشفتگی‌ها به وضوح دید برسیم و حس تعادلی رو پرورش بدیم که فراتر از لحظه‌های گذرا دوام داشته باشه. برخلاف کتاب‌های خودیاری معمولی که فقط بر بهره‌وری یا پیشرفت شغلی تمرکز دارن، کتاب‌های خودیاری معنوی ما رو به سوی هسته وجودمون هدایت می‌کنن. اونا ما رو دعوت می‌کنن که سرعت خودمون رو کم کنیم، تأمل و تفکر کنیم و نحوه نگرش خودمون به زندگی رو تغییر بدیم. برای افراد بالغی که پیچیدگی‌های کار، روابط و کشمکش‌های شخصی رو پشت سر میذارن، این کتاب‌ها مثل یک قطب نما عمل میکنه و ارزش‌هایی مثل ذهن‌آگاهی، پذیرش، قدردانی و قدرت درونی رو به ما یادآوری میکنن. اگه به دنبال تسکینی در دوران دشوار باشید یا به دنبال معنا در زندگی روزمره، یا اگه فقط خواهان رشد معنوی باشید، 7 کتابی که در ادامه معرفی میکنم حکمت بی زمان رو ارائه میدن. این کتاب‌ها محدود به سن، فرهنگ یا مذهب نیستن، بلکه با روح انسان سخن میگن و درس‌هایی رو ارائه میدن که مدت‌ها پس از خوندنشون با شما میمونن. 7 کتاب خودیاری معنوی که هر فرد بالغ باید بخونه. 1. نیروی حال اثر اکهارت تول. این کتاب با ترجمه‌های مختلفی به زبان فارسی هم منتشر شده که ترجمه مسیحا برزگر و هنگامه آذرمی رو توصیه می‌کنم. کتاب نیروی حال با آموزش هنر زندگی در لحظه حال، زندگی میلیون‌ها نفر رو در سرتاسر جهان متحول کرده. اکهارت تول توضیح میده که چطور وابستگی مداوم ما به گذشته و اضطراب در مورد آینده آرامش رو از ما سلب میکنه. چرا این کتاب رو بخونیم؟ این کتاب به ویژه برای افرادی که احساس میکنن تحت فشار استرس هستن یا در چرخه‌های پشیمونی و نشخوار فکری گرفتار شدن بسیار مفیده. این کتاب به ما یاد میده که آزادی و شادی تنها زمانی ممکن میشه که خویشتن را در لحظه حال لنگر بیاندازیم. مثلا تصور کنید در محل کار هستید و نگران اشتباهی هستید که هفته گذشته مرتکب شدید، یا نگران مهلت مقرری هستید که قراره در ماه آینده اونو انجام بدید. فلسفه اکهارت تول ما رو ترغیب میکنه که بر لحظه حال تمرکز کنیم، تنها لحظه‌ای که واقعاً کنترل اونو در دست داریم. 2. کتاب روح آزاد یا رها از بند اثر مایکل سینگر. این کتاب با عنوان رها از بند با ترجمه فرناز فرود و با عنوان روح تسخیر ناپذیر با ترجمه کتایون حلمی به زبان فارسی منتشر شده. مایکل سینگر خوانندگان رو به سفری عمیق برای درک ذهن و روح میبره. این کتاب نشون میده که چگونه صدای درونی ما، اون گفتگوی مداوم ذهنی، ما رو محدود میکنه و چطور میتونیم از اون فراتر بریم. چرا این کتاب رو بخونیم؟ این کتاب برای هر کسی که احساس میکنه در دام تردید به خود یا تفکر منفی گرفتار شده عالیه. ما در این کتاب یاد میگیریم که افکارمون نیستیم، ما ناظر اون افکار هستیم. مثلا اگه تا حالا یه مکالمه شرم‌آور رو بارها و بارها در ذهن خودتون مرور کردید، این کتاب به شما نشون میده که چطور ازش رها بشید و سبکبال زندگی کنید. 3. 7 قانون معنوی موفقیت اثر دیپاک چوپرا. این کتاب با ترجمه گیتی خوشدل و همینطور در انتشارات دیگری با ترجمه مژده ودادی به زبان فارسی منتشر شده. دیپاک چوپرا در کتاب 7 قانون معنوی موفقیت تنها در 7 اصل
مفهوم موفقیت رو از نو تعریف میکنه. او به جای سنجش زندگی از طریق دستاوردها یا ثروت بر جریان، هدف و ارتباط با هستی تمرکز میکنه. چرا باید این کتاب رو بخونیم؟ این کتاب حکمت معنوی رو با زندگی عملی در هم می‌آمیزه و برای بزرگسالانی که در پی تعامل بین جاه طلبی و آرامش درونی هستند بسیار ایدئاله. این کتاب به ما یاد میده که موفقیت واقعی از همسویی با خود درونی و قوانین طبیعی جهان هستی نشأت میگیره. مثلا کارآفرینی رو در نظر بگیرید که به دنبال رشد مداومه و ممکنه در این مسیر فرسوده بشه، اما با پیروی از قانون تلاش کمینه چوپرا میتونه یاد بگیره که به جای تقلا و کشمکش با آسودگی خلق کنه. 4. انسان در جستجوی معنا اثر ویکتور فرانکل. این کتاب با ترجمه امیر لاهوتی به زبان فارسی منتشر شده. کتاب انسان در جستجوی معنا بسیار قدرتمنده. این کتاب هم خاطراته و هم فلسفه و از دل بقای فرانکل در اردوگاه‌های کار اجباری نازی‌ها متولد شده. فرانکل به جای نومیدی دریافت که معنا حتی در رنج به زندگی هدف میبخشه. چرا باید این کتابو بخونیم؟ این کتاب برای هر کسی که در حال گذراندن سختی‌های شخصیه یا دچار فقدان یا عدم اطمینان شده بسیار ضروریه. معنای زندگی به ما داده نمیشه، بلکه با نحوه واکنش ما به رنج ایجاد میشه. مثلا فردی رو در نظر بگیرید که دچار یه جور شکست شغلی، ورشکستگی یا فاجعه شخصی شده. این فرد به جای اینکه بپرسه چرا من، میتونه بپرسه چه هدفی میتونم در این وضعیت پیدا کنم و از طریق این پرسش نیرو بگیره و این وضعیت رو از سر بگذرونه، اونم به شکلی معنادار. 5. 4 میثاق اثر دون میگل روئیز. این کتاب با همین عنوان با ترجمه دلارا قهرمان و همطور با عنوان 4 پیمان با ترجمه هنگامه آذرمی به زبان فارسی منتشر شده. این کتاب بر اساس خرد باستانی تولتک ها 4 قانون ساده اما عمیق رو برای دگرگون کردن زندگیتون ارائه میده. 1. در گفتارتان بی‌نقص باشید. 2. هیچ چیز را به خود نگیرید. 3. پیش‌فرض نداشته باشید. 4. همیشه بهترین تلاش خود را بکنید. چرا این کتاب رو بخونیم؟ این اصول 4گانه استرس و کشمکش های غیر ضروری رو از زندگی روزمره حذف میکنن. این کتاب به ما یاد میده که خوشبختی در سادگی و یک پارچگی نهفته است. مثلا زمانی رو به یاد بیارید که کسی از شما انتقاد میکنه. خرد روئیز به شما کمک میکنه تا به جای اینکه اونو به خودتون بگیرید، درک کنید که کلمات اون شخص بازتابی از خود اوست، نه شما. 6 کیمیاگر اثر پائولو کوئلیو. این کتاب با ترجمه حسین نعیمی و همینطور با ترجمه ایلیا حریری و نیز ترجمه های دیگری از مترجمان دیگه به زبان فارسی منتشر شده. کیمیاگر با اینکه یه رمانه اثری عمیقاً معنوی به شمار میره. این کتاب داستان سانتیاگو پسر چوپانی است که در جستجوی گنجه و به خواننده ها یاد میده که به رؤیاهای خودشون اعتماد کنند و نشونه هایی رو که در زندگی بر سر راهشون قرار میده تشخیص بدن. چرا این کتاب رو بخونیم؟ این کتاب به بزرگسالان انگیزه میده تا شور و اشتیاق خودشون رو دوباره پیدا کنن، حتی اگه احساس میکنن در زندگی گیر افتادن یا دچار روزمرگی شدن. این کتاب به ما یاد میده هنگامی که از قلبمون پیروی کنیم، کائنات دست به دست هم میدن تا ما رو در رسیدن به هدفمون یاری کنن. مثلا خیلی از افراد به دلیل مسئولیت‌های کاری یا خانوادگی سرگرمی‌ها یا رؤیاهای خودشون رو رها میکنن. این کتاب به ما یادآوری میکنه که برای دنبال کردن افسانه شخصی خودمون هیچ وقت دیر نیست. 7 شفای زندگی اثر لوئیس هی. این کتاب با ترجمه گیتی خوشدل به زبان فارسی منتشر شده. کتاب کلاسیک لوئیس هی به ما یاد میده که چگونه افکار و باورهامون سلامت عاطفی و جسمی ما رو شکل میده. لوئیس هی از طریق تاکیدات مثبت و عشق به خویشتن نشون میده که شفا از درون آغاز میشه. چرا این کتاب رو بخونیم؟ این کتاب برای افراد بزرگسالی که با عزت نفس پایین، احساس گناه یا آسیب‌های روحی حل نشده دست و پنجه نرم می‌کنن بسیار ایدئاله.
این کتاب به ما میگه افکارتون رو تغییر بدید تا زندگیتون تغییر کنه. مثلا اگه مدام با خودتون فکر میکنید من به اندازه کافی خوب نیستم، این کتاب به شما نشون میده که چطور این باور رو به جمله‌های تأکیدی قدرتمندی تبدیل کنید که میتونن شیوه زندگی و احساس شما رو تغییر بدن. کتاب‌های خودیاری معنوی درباره قوانین یا محدودیت‌ها نیستن. اونا درباره گشودن درهایی به سوی یه زندگی غنی‌تر و معنادارترن. هر یک از این 7 کتاب حکمتی رو ارائه میده که میتونه در روزگار سخت به شما ثبات ببخشه و در لحظه‌های یأس و نومیدی به شما تعالی بده و شما رو به سمت یه زندگی اصیل و سرشار از آرامش هدایت کنه. اگه به دنبال چیزی فراتر از انگیزه هستین، چیزی که روح شما رو لمس کنه، این کتاب‌ها نقطه شروع شما هستن. اونا فقط طرز فکر شما رو تغییر نمیدن، بلکه شیوه زندگیتون رو دگرگون خواهند کرد. ممنونم که تماشا کردید.